در دسامبر 1979 میلادی تانک‌های شوروی از رودخانه جیهون به افغانستان حمله کردند، ظاهراً برای بازگرداندن ثبات در پی کودتایی که گروه‌های سیاسی مارکسیست یعنی حزب خلق و پرچم را به قدرت رساند. اما حضور شوروی باعث شورش سراسری مبارزانی معروف به مجاهدین که از اسلام به عنوان منبع الهام بخش استفاده کردند گردید. مجاهدین از حمایت‌های پنهانی گسترده‌ای از طرف پاکستان و عربستان سعودی برخوردار شدند و ایالات متحده و همچنین داوطلبان خارجی که به زودی شبکه‌ای به نام القاعده را تشکیل دادند به مبارزه آنها پیوستند. جنگ چریکی علیه نیروهای شوروی منجر به خروج آنها در سال 1989 گردید. مجاهدین دولت تحت حمایت شوروی در افغانستان را سرنگون کرده و پس از کشتن رئیس جمهور محمد نجیب الله و تسخیر کابل در سپتامبر 1996 یک دولت جدید ایجاد نمودند. به دلیل اختلافات سیاسی مجاهدین درگیری مسلحانه افزایش یافت و گروهی به نام طالبان به رهبری ملا عمر ظهور کرد. این گروه تفسیری از شریعت اسلام را ارائه داد که تحصیل زنان را ممنوع می کرد و قطع دست یا اعدام را به عنوان مجازات جرایم حتی کوچک صادر می نمود. طالبان قطعنامه‌های پیاپی شورای امنیت را نادیده گرفته و تعدادی از خارجیان را از کشور اخراج نمودند. آنها با رادیو، تلویزیون، موسیقی، نقاشی و آثار هنری مخالف بودند و مجسمه‌های بودا در بامیان را که از جمله آثار فرهنگی و باستانی افغانستان بود را نابود کردند. در دوران حکومت طالبان کریکت تنها ورزش مجاز در افغانستان به شمار می‌رفت. همان سال اسامه بن لادن سرمایه‌گذار عربستانی رهبر گروهی به نام القاعده که از سودان اخراج شده بود در افغانستان مورد استقبال قرار گرفت و مقر سازمان خود را در آنجا تأسیس کرد. با کمک القاعده طالبان تا تابستان 2001 کنترل بیش از 90% از خاک افغانستان را به دست آورد. پس از بمبگذاری‌های اوت 1998 میلادی توسط القاعده در 2 سفارت آمریکا در آفریقای شرقی یعنی تانزانیا و کنیا، رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا کلینتون دستور حملات موشکی علیه کمپ‌های آموزشی بن لادن در افغانستان را صادر نمود. گمان می‌رفت این بمبگذاری‌ها انتقام دخالت ایالات متحده در استرداد و به ادعای القاعده شکنجه 4 عضو جهاد اسلامی مصر متحد القاعده و طالبان بوده است که در 2 ماه قبل از حملات در آلبانی به خاطر قتل و ترور دستگیر شده بودند. ایالات متحده خواستار استرداد بن لادن برای محاکمه شد، اما طالبان این خواسته را رد کرد و در نتیجه سازمان ملل متحد افغانستان را با تحریم‌های اقتصادی تحت فشار قرار داد. در 9 سپتامبر 2001 احمد شاه مسعود معروف به شیر پنجشیر رهبر ائتلاف نظامی اتحاد شمال که کنترل بخشی از شمال افغانستان را در دست داشت و در حال جنگ با طالبان بود، توسط افراد القاعده که خود را به عنوان روزنامه‌نگار معرفی کردند ترور شد و ضربه‌ای جدی به مقاومت ضد طالبان وارد کرد. حمله 4 هواپیمای مسافربری آمریکایی ربوده شده در 11 سپتامبر 2001 توجه را به افغانستان جلب کرد. این توطئه توسط القاعده طراحی شده بود و برخی از 19 هواپیماربا در افغانستان آموزش دیده بودند. هواپیماربایان که 15 نفر از آنها تبعی عربستان سعودی بودند، 2 هواپیمای اول را به برج‌های دوقلوی مرکز تجارت جهانی در شهر نیویورک و هواپیمای سوم را به پنتاگون مقر فرماندهی وزارت دفاع ایالات متحده کوبیدند. هواپیمای 4 که احتمالاً به قصد تخریب ساختمان کاخ سفید ربوده شده بود، در پی شورش مسافران بر روی یک مزرعه در پنسیلوانیا سقوط کرد. این حملات جان نزدیک به 3000 نفر را گرفت و جنگ جهانی علیه تروریسم را برانگیخت. پس از این حملات دولت رئیس جمهور تازه منتخب آمریکا جورج دبلیو بوش حول استراتژی اخراج طالبان از افغانستان و از بین بردن القاعده متمرکز شد. بوش از ملا عمر رهبر طالبان خواست که همه رهبران القاعده را که در سرزمینشان پنهان شدند به مقامات ایالات متحده تحویل دهد و زمانی که ملا عمر نپذیرفت، مقامات آمریکا شروع به اجرای طرحی برای جنگ کردند. آیساف نیروهای بین المللی کمک به امنیت توسط شورای امنیت سازمان ملل متحد که تشکیل یک دولت دائمی افغانستان را تأکید می‌کرد تأسیس شد. هدف اولیه آیساف آموزش نیروهای امنیت و کمک به افغانستان در بازسازی نهادهای کلیدی دولتی بود، اما به تدریج در عملیات علیه شورشیان طالبان شرکت کرد.
در 7 اکتبر 2001 میلادی هواپیماهای جنگی ایالات متحده و بریتانیا اهداف طالبان را مورد حمله قرار داده و عملیاتی به نام آزادی بلند مدت را در افغانستان و سراسر جهان آغاز نمودند. رژیم طالبان پس از شکست در مزار شریف در ماه نوامبر به سرعت در برابر نیروهای وفادار به عبدالرشید دوستوم رهبر نظامی ازبک فرو پاشید. در هفته آینده پس از حملات اتحاد شمال پایگاه‌های طالبان در طالقان، بامیان، هرات، کابل و جلال آباد سقوط کرد. پس از ردیابی رهبر القاعده اسامه بن لادن در غارهای تورابورا در جنوب شرقی کابل، شبه نظامیان افغان به رهبری حضرت علی و حاجی زمان در اوایل دسامبر درگیر نبرد شدید 2 هفته‌ای با نیروهای القاعده شدند. همچنین حملات هوایی سنگین بدون توقف ایالات متحده به مدت 72 ساعت ادامه داشت و در نهایت منجر به کشته شدن چند صد نفر و گریختن بن لادن گردید. گمان می‌رود بن لادن درست 1 روز قبل از دستگیری 20 نفر از افراد القاعده توسط نیروهای افغان با اسب به پاکستان فرار کرده است. سقوط قندهار، بزرگترین شهر در جنوب افغانستان و خانه معنوی طالبان، نشان دهنده پایان قدرت طالبان بود. این منطقه توسط نیرویی که از شمال و جنوب پیشروی می‌کرد محاصره شده بود. با عقب نشینی طالبان به مناطق روستایی افغانستان و آن سوی مرز تا پاکستان، شخصیت‌های ضد طالبان در کنفرانسی تحت حمایت سازمان ملل متحد در آلمان گرد هم آمدند و با تلاش آمریکا و کمک دیپلماتیک قابل توجه ایران به دلیل حمایت از اتحاد شمال، کرزی به صورت موقت برای رهبری کشور انتخاب گردید. القاعده پایگاه‌های خود را در مناطق روستایی مرز شمال غربی پاکستان بازسازی کرد. ملا عمر و رهبران ارشد طالبان در شهر کویته پاکستان و اطراف آن و در ایالات دورافتاده بلوچستان در جنوب غربی مستقر شدند. یکی از نبردهای مهم نهایی مرحله اول جنگ در مارس 2002 در عملیات آناکوندا در استان پکتیا رخ داد که در آن 1700 نیروی آمریکایی و 1000 شبه نظامی افغان با حدود 800 نفر از القاعده و طالبان درگیر شدند. مرگبارترین اتفاق این عملیات نبرد تاکورغار در بالای کوهی با همین نام برای از بین بردن نیروهای القاعده در دره شاهیکود و کوههای آرما بود. نیروهای طالبان و القاعده با استفاده از مواضع مستقر در غارها و برآمدگی‌های مناطق کوهستانی به 3 هلیکوپتر آمریکایی که تلاش می‌کردند در منطقه فرود بیایند با خمپاره و مسلسل‌های سنگین شلیک کردند. اگرچه تاکورغار در نهایت تصرف شد، اما 7 سرباز آمریکایی کشته و 12 تن دیگر زخمی شدند. نیروهای ایالات متحده تعداد شورشیان در دره شاهیکوت را 150 تا 200 نفر تخمین زده بودند، اما اطلاعات بعدی حاکی از آن بود که قدرت واقعی 500 تا 1000 جنگجو بود. همچنین تخمین بر این بود که حداقل 500 شورشی را در طول نبرد کشتند، اما روزنامه‌نگاران بعداً خاطر نشان کردند که تنها 23 جسد پیدا شده است. با سقوط طالبان و القاعده تمرکز بین‌المللی به تلاش‌های بازسازی در افغانستان معطوف شد. در آوریل 2002 بوش در یک سخنرانی طرح مارشال را برای افغانستان اعلام کرد و وعده کمک مالی قابل توجهی را داد. بین سالهای 2001 تا 2009 بیش از 38 میلیارد دلار کمک‌های بشردوستانه و بازسازی به افغانستان توسط کنگره ایالات متحده اختصاص یافت. برنامه‌های بازسازی با سردرگمی مقامات نظامی و غیر نظامی در حوزه‌های آموزش، بهداشت، کشاورزی و سایر پروژه‌های توسعه دچار آشفتگی شد. تا بهار 2010 میلادی بیش از 1000 نیروی آمریکایی در افغانستان کشته شده بودند، در حالی که سربازان بریتانیایی حدود 300 کشته و کانادایی‌ها حدود 150 کشته داشتند. با طولانی شدن جنگ و تشدید تلفات، جنگ محبوبیت خود را در بسیاری از کشورهای غربی از دست داد و فشار سیاسی داخلی برای دور نگه داشتن نیروها از خطر یا بیرون کشیدن کامل آنها ایجاد شد. در 1 می 2003 وزیر دفاع ایالات متحده دونالد رامسفلد پایان نبرد بزرگ در افغانستان را اعلام کرد. در همان روز رئیس جمهور بوش اعلام کرد که عملیات رزمی بزرگ در عراق پایان یافته است. در آن زمان 8000 نیروی آمریکایی در افغانستان حضور داشتند. همچنین ناتو کنترل آیساف، نیروهای امنیتی بین‌المللی در افغانستان و اولین تعهد عملیاتی در خارج از اروپا را بر عهده گرفت. پس از سقوط طالبان، اولین انتخابات دموکراتیک افغانستان با مشارکت تقریباً 80% در 9 اکتبر 2004 و انتخابات پارلمانی 1 سال بعد برگزار گردید. ده‌ها زن مدعی کرسی‌هایی شدند که برای تضمین تنوع جنسیتی برای آنها در پارلمان در نظر گرفته شده بود.
قانون اساسی 2004 افغانستان را با یک دولت مرکزی قدرتمند و مقامات منطقی و محلی، ساختاری که در تضاد با سنت‌های دیرینی این کشور بود، ترسیم کرد. دولت درگیر فساد بود و تلاش‌ها برای ایجاد ارتش ملی و نیروی پلیس از همان ابتدا به دلیل حمایت ناکافی بین‌المللی و اختلافات قومی بین افغان‌ها با مشکل مواجه گردید. با آغاز سال 2005 خشونت‌ها افزایش یافت و مواد منفجره دستساز شروع به ایجاد تلفات سنگین کرد. بین ژانویه 2005 تا اوت 2006 افغانستان 64 حمله انتحاری را متحمل شد. به ویژه در یک حمله در نوامبر 2007 حداقل 70 نفر که بسیاری از آنها کودک بودند کشته شدند. کمتر از یک سال بعد بمبگذاری در سفارت هند در کابل بیش از 50 کشته بر جای گذاشت. فشارهای بین‌المللی طالبان را مجبور کرده بود تا کشت خشخاش را محدود کند، اما بعدها دوباره افزایش یافت و عواید آن در برخی مناطق کشور به نفع طالبان بود. کمپین‌های مورد حمایت غرب برای حذف کشت خشخاش یا تشویق کشاورزان به کشت محصولات دیگر تأثیر چندانی نداشت. افغانستان به زودی تأمین کننده بیش از 90% تریاک جهان شد. در همین حال ایالات متحده موفقیت محدودی در کشتن یا دستگیری فرماندهان طالبان داشت. در اوایل سال 2007 ملا عبیدالله آخوند رهبر شماره 3 طالبان در پاکستان دستگیر و ماه‌ها بعد ملا دادالله فرمانده ارشد نظامی طالبان در نبرد با نیروهای آمریکایی کشته شد. با این حال بسیاری از رهبران شورشیان در مناطق روستایی مرز پاکستان مستقر بودند. علاوه بر این، تحقیقات افغانستان و سازمان ملل متحد نشان می‌دهد که شلیک اشتباهی یک کشتی آمریکایی در آگوست سال 2008 باعث کشته شدن ده‌ها غیر نظامی افغان در ولسوالی شیندند در استان هرات شده است. رئیس جمهور تازه منتخب آمریکا باراک اوباما در فوریه 2009 میلادی با اعزام چندین هزار سرباز آمریکایی موافقت کرد. او و سایر مقامات ارشد به این نتیجه رسیده بودند که تغییرات اساسی‌تر مورد نیاز است و بایستی به جای تلاش برای کشتن تعداد زیادی از شورشیان بر محافظت از مردم در برابر آنها و متقاعد کردن جنگجویان دشمن به فرار و در نهایت تشویق آشتی بین دولت و رهبران طالبان متمرکز شود. به طور مشخص طی 3 ماه اول سال 2010 مرگ و میر در نیروهای ایالات متحده تقریباً 2 برابر تعداد تلفات در 3 ماه اول سال 2009 بود. دستگیری رهبران کلیدی القاعده و برخورد با طالبان در سال 2011 در مرکزیت و محوریت قرار گرفت. ماموران سیا قاصد اسامه بن لادن ابو احمد الکویتی را در اوت 2010 شناسایی و او را تا ساختمانی 3 طبقه در آبوتاباد پاکستان تعقیب کرده و موفق به کشف مخفیگاه بن لادن شدند. در 2 می 2011 بن لادن به همراه چند تن از خانواده و نزدیکانش در عملیات 40 دقیقه‌ای نیروهای آمریکایی کشته شد. بر اساس اظهارات مقامات آمریکایی، جسد بن لادن به این دلیل که هیچ کشوری جنازه را نمیپذیرد پس از انجام مناسک اسلامی در دریای عمان رها شد. اطلاعات در مورد الکویتی قاصد بن لادن از زندانیان گوانتانامو جمع‌آوری شد. بازداشتگاه گوانتانامو پس از اشغال افغانستان در سال 2001 میلادی زیر نظر پایگاه نیروی دریایی ارتش آمریکا در خلیج گوانتانامو در جنوب شرقی کوبا ایجاد شد و افرادی که متهم به ارتباط با فعالیت‌های تروریستی در خارج از خاک آمریکا بودند به این بازداشتگاه انتقال یافتند. شرایط زندانیان باعث شد تا دولت آمریکا با انتقادهای شدیدی در داخل و خارج به خصوص از سوی سازمان‌های بین‌المللی مدافع حقوق بشر مواجه شود. این اتفاق که مخفیگاه اسامه بن لادن در فاصله بسیار نزدیکی از یک پادگان آموزش نظامی مهم در پاکستان قرار داشت، دلیل گمان زنی‌ها در مورد اطلاع ارتش پاکستان از حضور بن لادن در آنجا و باعث رسوایی و سرفکندگی مقامات پاکستان شد. در 22 ژوئن اوباما جدول زمانی خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان را اعلام کرد و ابراز داشت که ایالات متحده تا حد زیادی با ایجاد اختلال در عملیات القاعده و کشتن بسیاری از رهبران آن به اهداف خود دست یافته است. این طرح خواستار کاهش تعداد نیروهای آمریکایی در افغانستان به منظور آماده سازی برای خروج کامل نیروهای رزمی تا پایان سال 2014 تا 30,000 نفر در یک سال بود. مجموعه‌ای از حوادث در اوایل سال 2012 تنش‌ها را بین ایالات متحده و دولت افغانستان افزایش داد و خشم عمومی را برانگیخت. افغان‌ها به دلیل گزارش‌هایی مبنی بر اینکه سربازان آمریکایی نسخه‌های قرآن را در یک پایگاه نظامی به آتش کشیدند شورش کردند. سپس در 11 مارس یک سرباز آمریکایی به چندین خانه نفوذ کرد
و 17 افغان را که اکثرا زنان و کودکان بودند به ضرب گلوله کشت. این حادثه ها تظاهرات گسترده و محکومیت شدیدی را برانگیخت. چند روز بعد طالبان مشارکت در مذاکرات با ایالات متحده و دولت افغانستان را به حالت تعلیق درآورد. در اواخر دسامبر 2014 اشرف غنی به عنوان رئیس جمهور معرفی شد و بلافاصله توافقنامه امنیتی دو جانبه را امضا کرد. ایالات متحده و ناتو رسما مأموریت جنگی خود را در افغانستان در 28 دسامبر 2014 به پایان رساندند، اما حدوداً 13,000 سرباز را برای پشتیبانی و آموزش نیروهای افغان تا زمان اجرای عقب نشینی کامل حفظ نمودند. در آوریل 2017 ایالات متحده قوی ترین بمب غیر هسته‌ای خود را بر روی نیروهای داعش شبه نظامیان دولت اسلامی در استان ننگرهار پرتاب کرد. این بمباران ظهور دولت اسلامی در افغانستان را مورد توجه قرار داد و در این حال به نظر رسید که طالبان مانند همیشه قدرت خود را حفظ کرده و همچنین ارتش ایالات متحده جنگ را به عنوان یک بن‌بست توصیف کرد. دونالد ترامپ رئیس جمهور تازه منتخب تعهد خود به ادامه دخالت نظامی برای جلوگیری از ایجاد خلأ برای تروریست‌ها را اعلام کرد و از جنگ طولانی مدت در افغانستان خبر داد. طالبان در بحبوحی افزایش خشونت‌ها حملات تروریستی جسورانه‌ای را در کابل انجام داد که منجر به کشته شدن بیش از 115 نفر گردید. این حملات در حالی صورت گرفت که دولت ترامپ طرح خود مبنی بر استقرار نیروها در سراسر مناطق روستایی افغانستان برای مشاوره و آموزش نظامی و حملات هوایی علیه کشتگاه‌های مواد مخدر برای از بین بردن منابع مالی طالبان را آغاز می‌کرد. منتقدان حکومت اعلام کردند که سیاست داخلی رئیس جمهور غنی را از موضوع امنیت کشور منحرف کرده است. در سال 2019 ایالات متحده و طالبان توافقنامه صلح را امضا کردند که به عنوان شروط اولیه برای خروج آمریکا از این کشور تا ماه می 2021 محسوب می‌شد و همچنین طالبان خواستار اداره کشور از طریق یک نظام اسلامی بود. اما ترامپ پس از کشته شدن یک سرباز آمریکایی در حمله طالبان مذاکرات صلح را لغو کرد. سرپرست وزارت دفاع ایالات متحده چند روز قبل از مراسم تحلیف جو بایدن رئیس جمهور منتخب آمریکا اعلام کرد که قصد دارد تا اواسط ماه ژانویه 2021 تعداد سربازان خود در افغانستان را به 2500 نفر برساند. دبیر کل ناتو هشدار داد که خروج زود هنگام نیروها میتواند به افغانستان اجازه دهد تا به پناهگاه تروریست‌ها و دولت اسلامی برای بازسازی خلافت خود تبدیل شود. چند ماه بعد بایدن اعلام کرد که قصد دارد خروج نیروهای آمریکایی را تا 11 سپتامبر 2021 تکمیل کند و به طولانی ترین جنگ ایالات متحده پایان دهد. پس از ترک فرودگاه بگرام در شمال کابل توسط آمریکا بدون اطلاع فرمانده جدید افغان این پایگاه، جنگجویان طالبان که با مقاومت اندکی روبرو بودند، چند ساعت پس از خروج رئیس جمهور غنی از کشور، کابل پایتخت و همچنین کاخ ریاست جمهوری را تصرف کردند. رهبران طالبان اعلام کردند که برای تشکیل یک حکومت اسلامی باز و فراگیر با مقامات افغان گفتگو خواهند کرد. 2 انفجار انتحاری در خارج از فرودگاه کابل در حالی رخ داد که هزاران افغان در پی تسلط طالبان در تلاش برای فرار از کشور بودند. در این بمبگذاری‌ها دست کم 169 افغان و 13 سرباز آمریکایی کشته شدند. گروه افراطی داعش و خراسان مسئولیت انفجارها را بر عهده گرفت. خروج نیروهای ایالات متحده آمریکا در آگوست 2021 پس از یک روند پرهرج و مرج و 2 هفته‌ای محقق گردید و طی آن بیش از 120,000 نفر از افغانستان تخلیه شدند. بایدن اعلام کرد که ایالات متحده آمریکا باید از اشتباهات خود درس بگیرد و این عقب نشینی نشان دهنده پایان عصر عملیات نظامی بزرگ برای بازسازی کشورهای دیگر است. ظهور مجدد طالبان در طول خروج آمریکا افغانستان را در تنگناهای مشابه با زمان ورود نیروهای آمریکا در 20 سال پیش قرار داد.